درس دهم The Computer Challenge Response Test Part 1 Writing Development Supporting Topic Sentences is Contrast. کنتراست معنی مغایرت و همسنجی برای مقایسه بین دو چیز یا مقایسه بین دو جنبه مختلف از یک چیز به کار می‌برد. چندین ساختار برای بکارگیری کنتراست در توسعه جمله عنوان یعنی همون تاپیک سنتنس یک پاراگراف وجود داره که در زیر به اونها اشاره می‌کنه. نوع اولش اینجا Structures of contrast. که میخواد به کمک ای آر و دن موردن لستن از به کمک این سیگنال ها عمل مقایسه رو انجام بده. به این مثال ها توجه کنید. Google Search Engine is faster than Yahoo Search Engine. موتور جستجوی گوگل سریعتر هست از موتور جستجوی یاهو. یا چیز مشابه همون جمله رو در بیان مقایسه دیگه ای Google Search Engine is more famous than Yahoo Search Engine. معروفتر هست. اینجا حالت بعدی is not as slow as Google Search Engine is not as slow as Yahoo Search Engine. یعنی موتور جستجوی گوگل به کندی موتور جستجوی یاهو نیست. اینجا مقایسه دیگه مطرح می‌کنه. Is less time consuming than. یعنی زمان کمتری مصرف می‌کنه در مقایسه با مورد دیگه که اینجا یاهو سرچ انجین هست. Preposition که سیگنال هاش اینجا میتونه unlike, contrary to, as opposed to باشه. به مثال ها توجه بفرمایید که به نمونه ساختارهایی که ما میتونیم از این سیگنال ها در مقایسه استفاده کنیم به چه صورت هست. Unlike Yahoo search engine which is less famous, Google search engine is faster and more famous. برخلاف موتور جستجوی یاهو که کمتر معروفه، موتور جستجوی گوگل سریعتر هست و بیشتر معروفه. Contrary to Yahoo search engine which is more time consuming and slow, Google search engine is less time consuming and faster. برخلاف این موتور جستجوی یاهو که زمان بیشتری مصرف میکنه و کنده، موتور جستجوی گوگل زمان کمتری مصرف میکنه و سریعتر هست. و حالا نوع دیگه ای از بیان مقایسه بین اجزای مختلف یک جمله میاد از حالتهای adverbial clauses استفاده میکنه که سیگنال هاش whereas و while. Whereas Yahoo search engine is slow and time consuming, Google search engine is fast and does not frequently waste users time. در حالی که موتور جستجوی یاهو کند هست و زمان بر، موتور جستجوی گوگل سریع هست و به اغلب وقت کاربران رو نمیگیره. حالا همون جمله رو به فرم دیگه‌ای با کلمه while اومده مطرح کرده. While Yahoo search engine is slow and time consuming, Google search engine is fast and does not frequently waste users time. Part 2 vocabulary. Purchase معنی خرید کردن. Acquire something by paying for it. Why معنی دیگه یا مترادف همون کلمه purchase است. Decipher کشف رمز کردن. Convert text written in code or coded signal into normal language. تبدیل کردن حالا چیزی که به صورت کد نوشته شده یا سیگنالی هست بخواد به صورت زبان نرمال بیان بشه، یعنی بدون رمز شده. کوین که وقتی به حالت فعل باشه معنی ضرب کردن و ابداع کردن هست، که البته وقتی که به صورت اسم باشه معنی همون سکه خواهد بود. Invent or devise a new word or phrase. He coined the term desktop publishing. او ابداع کرد عبارت desktop publishing رو، یعنی چاپ روی کامپیوتر. exceed تجاوز کردن، بالغ شدن بر، یعنی از یه حدی گذشتن. be greater in number or size than a quantity, number or other measurable thing. یعنی از جهتی از اندازه مقدار بخواد بزرگتر باشه، از یه حدی بگذره. به مثالش توجه کنید. Production costs have exceeded $60. هزینه‌های تولید از $60 تجاوز کرد. Degrade تنزل دادن و تنزل کردن. To reduce someone to a lower rank or degree که بخوان درجه یکی رو کم کنن. Degraded from director to assistant director تنزل داده شد از مدیریت به معاون مدیریت. Impairment یعنی اختلال. The state of being diminished, weakened or damaged, especially mentally or physically. به خصوص از نظر فکری یا فیزیکی. A degree of physical or mental impairment. یه درجه ای از اختلال روانی یا اختلال فیزیکی.
memory impairment اختلال حافظه. depict شرح دادن، نمایش دادن. show or represent by a drawing, painting or other art form. Angels are usually depicted with wings. فرشته‌ها معمولاً با بالها نشون داده میشن. acquire مالک شدن و اندوختن. to come into possession. Part 3 reading capture. Section 1 pre-reading questions. Does anyone know about what capture stand for? و کسی میدونه که capture چیه؟ بیانگر چه چیزی هست؟ Can you explain your strange experience of getting stuck with capture? آیا میتونی توضیح بدی تجربه عجیب تو که گیر کردی توی capture؟ What are the purpose of having a capture in a computer? هدف از داشتن capture در کامپیوتر چیست؟ What can the blind pass a capture over in a computer? چگونه یک فرد کور میتونه از capture در یک کامپیوتر بگذره؟ Section 2 Reading Passage. Do you remember the last time you purchased a ticket on Ticketmaster or wanted to leave a comment on a website which required that you sign in first? آیا به یاد داری آخرین باری که شما خرید کردی بلیتی رو از طریق وبسایت تیکت مستر یا خواسته باشید یک کامنتی یا پیامی بگذاری روی سایتی که نیازمند این بود که شما اول ساین این بکنی، یعنی لاگین بکنی، اکانتت رو وارد بکنی. این لازم من توضیح بدم که راجع به تیکت مستر یک وبسایتی هست که شما از طریق اون میتونید خریدهای مختلفی انجام بدید، مثلا خرید بلیت یک قطار، بلیت هواپیما یا رزرو هتل و خیلی چیزای دیگه، یا تهیه بلیت برای سینما، که البته این تیکت مستر مربوط به ایران نیست، ولی چیز مشابهی هم البته ما در ایران داریم. و همونطور قبلا خدمتتون گفتم وقتی که کلمه‌ای به صورت حرف بزرگ میاد دیگه ما اون رو ترجمهش نمی‌کنیم، ولی به هر حال ما اینجا میگم با ما تیکت مستر مطرح می‌کنیم که توضیح دادم که اصلا چنین چیزی چی هست. You were probably asked to decipher a code of distorted letters called a CAPTCHA and type it into a box. احتمالا از شما خواسته شده که کشف رمز کنید یک کدی رو که به صورت حروف اختصاص داده شده هست که بهش میگن کپچر، و از شما خواسته شده که اون رو تایپ کنید توی یک باکسی، توی یک پنجره. And if you wanted to get to the next step, you had to focus quite carefully on reading those characters. اگر شما میخواستید که به مرحله بعد برید، شما مجبور بودید تمرکز کنید با دقت کامل به خوندن اون کاراکترها. A CAPTCHA is a type of challenge response test used in computing as an attempt to ensure that a human being generates the response. CAPTCHA یه نوع تست برای مبارزه و پاسخ هست که استفاده میشه در محاسبات کامپیوتری به عنوان یک تلاشی برای اینکه مطمئن باشیم اونی که داره پاسخ را تولید میکنه یک انسان هست. لوئیس وان آن، مانوئل بلام، نیکولاس جی هاپر and John Langford from Carnegie Mellon University coined the term CAPTCHA in 2000. بیان میکنه این افراد از دانشگاه کارنگی ملون این عبارت رو ابداع کردن در سال 2000. It is an acronym based on the word capture and stand for completely automated public Turing test to tell computers and humans apart. اون اکرونیم کلمه‌ای است که خود این کلمه تک تک حروفش از حرف اول یک سری از کلماتی که به دنبال هم اومدن ساخته میشه، که به عنوان مثال همین کپچه که حرف اول این دنباله از کلمات هست که تو این گیومه اومده. به هر حال ترجمه این جمله اینطوری میشه که این یک اکرونیمی است مبتنی بر کلمه کپچر که یعنی میخواست که اینو تداعی کنه. کپچر هم به معنی گرفتن و دستگیری کردنه. and stand for که بیانگر این هست یا نشان دهنده این عبارت هست. یه تست تورینگ عمومی که کاملا اتوماتیک هست برای اینکه بتونه کامپیوتر و افراد از هم جدا کنه، از هم تمیز بده. Carnegie Mellon University attempted to trademark the term on 15th October 2004, but the trademark application was abandoned on 21st of April 2008.
دانشگاه کارنگی ملون تلاش کرده بود که این کلمه را یعنی کپچر رو به صورت ثبت تجاری در بیاره در تاریخ 15 اکتبر 2004. اما درخواست اونها یا اون اپلیکیشن اونها بعداً توسط خودشون رها شد، دیگه پیگیری نکردن و انصراف دادن از کار خودشون توی 21 آوریل 2008. The process usually involves a computer asking a user to complete the simplest test which the computer is able to create. معمولا پردازش حاوی این هست که یک کامپیوتر سوال میکنه از یوزری که کامل کنه یک سوال ساده‌ای رو یا یک تست ساده‌ای رو که کامپیوتر میتونه به راحتی اونو پاسخش بده. پس یک کاربر انسانی هم میتونه اون تست رو به راحتی پاسخ بده، یک کامپیوتر هم میتونه به راحتی اونو ارزیابیش کنه، نمره بهش بده. These tests are designed to be easy for a computer to generate but difficult for a computer to solve, but again easy for a human being. این تست ها طراحی میشن که توسط کامپیوتر به سادگی تولید بشن اما مشکل باشه برای کامپیوتر که بتونه اونو حلش کنه و اما مجددا آسون باشه برای انسان از نظر اینکه بخواد اونو حلش کنه. یعنی به هر حال این تستی است که انسان به راحتی حلش میکنه اما کامپیوتر اونو به سختی میتونه حل کنه و ضمناً این سوال توسط خود کامپیوتر به سادگی تولید میشه. A common type of captcha requires the user to type letters and or digits from a distorted image that appears on the screen. نوع معمول کپچه نیاز داره که کاربر تایپ کنه حروفی رو یا ارقامی رو از داخل یک تصویری که یه خورده به هم ریخته هست و اون تصویر بر روی اون صفحه نمایش داره ظاهر میشه. Such tests are commonly used to prevent unwanted internet bots from accessing websites. The site is able to differentiate between a human being and a bot since a normal human being can easily read a captcha while the bots cannot process the image letters and therefore cannot answer it properly. که این تستی معمولا استفاده میشه برای اینکه ممانعت بکنه از بات‌های اینترنتی ناخواسته. این بات‌های اینترنتی همون نرم افزارهایی هستن که به طور اتوماتیک کارهایی رو از طریق اینترنت انجام میدن. پس ممانعت میکنه از بات‌های اینترنتی ناخواسته که بخوان دسترسی داشته باشن به وبسایت‌هایی. و اون سایتی که مجهز به همین کپچه هست قادر خواهد بود که تمیز بده بین انسان و بات، از این جهت که یک انسان میتونه به سادگی بخونه کپچه رو در حالی که بات ها نمیتونن پردازش کنن حروف اون تصویر رو و بنابراین نمیتونن پاسخ بدن اون رو به خوبی. Although most captchas are letter pictures randomly generated, many of them have become difficult even for a human being to read. اگرچه اغلب کپچه ها تصاویر حرفی هستن که به صورت تصادفی تولید میشن، بسیاری از آنها مشکل شدن حتی برای انسانها که بخوام به اون پاسخ بدن، چون منظورش اینه که خیلی در هم بر هم میشه، سخت خواهد بود اغلب اونها برای انسان که پاسخش بده. Picture captures were created in which a human being is shown a simple test to show a picture of a certain animal, given few animal pictures, which is simple for a human being to process and therefore easy to pick. اون کپچه های تصویری ایجاد میشن برای اینکه افراد نشون داده بشن یک تست ساده‌ای که داره نشون میده تصویری از حیوان مشخصی رو. البته چند تا داخل پرانتز گفته که چه تعداد معدودی تصویر حیوان به اون انسان داده میشه که ساده هست برای انسان که بخواد اون تصاویر پردازش کنه. چند تا تصویر اون پایین هست، میگه مثلا یکی رو انتخاب کن و بنابراین ساده خواهد بود که بخواد یکی رو انتخاب کنه. easy to pick. یعنی ساده خواهد بود که بخواد یکی رو انتخاب کنه. A bot cannot process and solve the question because it can analyze the picture and cannot easily guess the animal. بات نمیتونه پردازش بکنه و حل کنه اون سوال رو به خاطر اینکه اون میتونه تحلیل کنه تصویر رو اما نمیتونه به سادگی حدس بزنه که خود اون حیوان چیه. مثلا که میگه تحلیل کنه تصویر رو، تحلیل کنه از اینکه رنگش چیه، مثلا سایزش چیه، دارای سری هست، دارای پایی هست، ولی اینکه حدس بزنه این چه جور حیوانی هست کار سادی براش نیست. Applications. Captchas are used in attempts to prevent automated software from performing actions which degrade the service quality of a given system, whether due to abuse or resource expenditure.
کپچا استفاده میشن در تلاشی برای ممانعت از نرم افزارهای اتوماتیک از اینکه بخوان کارهایی رو انجام بدن که این نرم افزارها تنزل میدن کیفیت سرویس رو در سیستم ها. توی این قسمت اینطور بیان بکنه که این نرم افزارها حالا ممکنه که ناشی از سوء استفاده‌ای که دارن از سایت انجام میدن یا اینکه ریسورس اکسپندیچر، یعنی اینکه بخوان منابع رو مصرف کنن که لازم من راجع به این توضیح بدم. این وقتی که مثلا شما به یک سایتی متصل میشید که این سایت حتی فرض کن سایت یاهو میل باشه، شما حتی اگر تو این سایت بخوای یوزرنیم پسورد تو اشتباه هم تایپ کنی ممکنه اینطور احساس بشه خب من اشتباه تایپ کردم پس ضرری به اون سایت نمیرسونم. نه، اینطور نیست. شما وقتی که یوزر پسی رو مثلا توی یاهو میل وارد میکنی، این یوزر پس شما ارسال میشه به اون سرور مرکزی. خب اون سرور مرکزی به اندازه همین دیتا اندکی که از طرف شما میره پهنای باندش اشغال میشه و وقت اونو میگیره که بخواد مقایسه انجام بده با دیتابیس خودش که آیا این یوزر پس معتبر هست یا نه. ولی تصور کنید که تعداد زیادی از این افراد بخوان همزمان دیتاها خودشون رو ارسال کنن به یاهو میل، اون وقت میبینید که پهنای باندش رو جز منابع این سیستم هست به خودش اختصاص میده و باعث ایجاد خسارت به اون سیستم میشه. به این خاطر اینجا مطرح کرده resource expenditure، یعنی مصرف منابع. Captures can be deployed to protect systems vulnerable to email spam, such as the webmail service of Gmail, Hotmail and Yahoo Mail. کپچاها میتونن مستقر بشن که حفاظت کنن سیستم های آسیب پذیر در مقابل ایمیل های اسپم از قبیل مثلا وب میل های مربوط به جیمیل، هاتمیل و یاهو میل. Most interactive sites today are run by databases and become quickly clogged and sluggish when a database table exceeds capabilities that the operating server can handle. اغلب وبسایت های تعاملی یعنی که شما یک چیزی رو وارد میکنید، دو طرفه هست، چیزی رو وارد میکنید و اون هم لازمه یه چیزی رو تایید کنه، مثل همین سایت هایی که مربوط به ایمیل اینا هست. اغلب سایت های تعاملی امروزه اجرا میشن وسیله پایگاه داده‌ای که خیلی سریع گیر میکنن، مسدود میشن، یعنی به بنبست میرسن و در نتیجه آن اسلاگش و کند میشن هنگامی که استفاده از اون پایگاه داده از اون ظرفیتش تجاوز میکنه. exceed capability یعنی از اون ظرفیتش تجاوز میکنه به گونه‌ای که بخواد توسط اون سرور اون سیستم بخواد مدیریت بشه. A website's Google PageRank can also be reduced by excessive commercial links created by automated hosting. توی گوگل میاد وبسایت‌های مختلف رو یه ارزش گذاری براش میکنه که مثلا این وبسایت از ارزش چقدره، مثلا حالا که هنگامی که میخواین جستجو انجام بدید اگر یه صفحه پیج رنکش بالا باشه خب اون وقت کلمه کلیدی شما هم تو اون باشه در مقایسه با حالت صد وبسایت دیگه که کلمه کلیدی شما هم تو اون وبسایت باشه اما پیج رنکش پایین‌تر باشه، قطعاً اونو توی جستجوها تو اولویت‌های بعدی خودش قرار میده. به این خاطر توی موتور جستجوی گوگل یک موردی هست به نام پیج رنک که ارزش این صفحه به چه صورت هست. خب با توجه به این اینجا بیان میکنه که گوگل پیج رنک وبسایت میتونه کاهش داده بشه به وسیله لینک های تجاری اضافی که توسط همین نرم افزارهای اتوماتیک یه چیز رو پست میکنن توی وبسایتی ایجاد خواهد کرد، یعنی درجه پیج رنک اونها رو پایین میاره. Captchas are also used to minimize automated posting to blogs, forums and wikis, whether as a result of commercial promotion or harassment and vandalism. کپچاها همچنین میتونن استفاده بشن برای تقلیل دادن پست کردن های اتوماتیک به مثلا وبلاگ ها یا اینکه انجمن هایی که وجود داره، اون که نمیشه فروم به معنی گردهمایی، یعنی گردهمایی هم هست ولی این گردهمایی هایی که توی اینترنتی هست در واقع همون انجمن های گروه هایی که هست و همینطور توی ویکی، حالا چه بخواد از طریق نتیجه اون تبلیغات تجاری باشه یا اینکه ممکنه ناشی از اذیت کردن ها باشه یا خرابکاری باشه. CAPTCHAs also serve an important function in rate limiting. کپچاها همچنین عمل میکنن به عنوان تابع مهمی در محدود کردن نرخ. حالا من لازم این توضیح هم باز بدم، این که میگه کپچاها میتونن از نظر نرخ محدود کنن به چه معنی میده. ببینیم اگر من میخوام وارد یک سایتی بشم، اون سایت به من میگه شما کپچه رو بخون و بعد
قدم‌های مراحل بعدی تو برو. این سبب میشه که من برای رفتن به مراحل بعدی حتما کپچه ها رو بخونم که خب زمان بر خواهد بود. اگر این کپچه ها برداشته بشه، اون وقت من بتونم سریع یکی پس از دیگری بخوام مراحل اون وبسایت ها رو دنبال کنم. خب نتیجه این میشه که خب وبسایت اگر بخواد به توسط چندین نفر از چنین کاربرایی مواجه بشه، سرعت اون وبسایت محدود میشه، دچار مشکل میشه. به این خاطر به این شیوه میاد کاربران خودش، حالا بخواد کاربران انسانی باشن ماشینی باشن، اونها رو محدود میکنه. به این خاطر اینجا اینطور مطرح کرده این ریت لیمیت، یعنی از نرخ اونها رو محدود میکنه. Automated usage of a service might be desirable until such usage is done to the benefit and to the detriment of human users. استفاده اتوماتیک از این خدمات میتونه مطلوب باشه تا جایی که چنین استفاده‌ای انجام میشه در جهت منفعت یا در جهت خسارت به یک سری از کاربرای بشری. یعنی خب ممکنه باعث بشه که انجام این کار شما به یک عده منفعتی میرسونید، به یک عده دیگه هم خسارتی میزنید. خسارت از این جهت که خب اون افراد میخوان که خیلی سریع با وبسایت ها کار کنن، داره ممانعت میکنه از انجام این کار که بخواد حالا خیلی سریع این کار بکنن. خب سبب این خواهد شد که اون پهنای باند وبسایت مربوطه اشغال بشه و نتونه تعداد کاربران بیشتری را همزمان سرویس بده. خب پس شما با این کار اجازه میدید که محدودیت پهنای باند به ازای هر فرد بشه، در نتیجه تعداد افراد بیشتری میتونه همزمان از اون سایت استفاده کنن و این اصلا مطرح میکنه که to the benefit and the detriment of human users، که به هر حال یعنی در جهت منفعت یا در جهت سود افرادی که میتونن از اون سایت استفاده کنن. In such cases, administrators can use a CAPTCHA to enforce automated usage policies based on a given threshold. در چنین مواردی مدیران، این منظور مدیران همون سایت، میتونن از کپچه استفاده کنن که وادار کنن به سیاست‌های استفاده اتوماتیک مبتنی بر اون حد آستانه‌ای که انجام شده. اون حد آستانه یعنی منظورش اینه که خب ما بیایم حساب کنیم پهنای باند این وبسایت چقدر هست، پس اگر هر کاربری من بیام سرعتش رو اینگونه تنظیم کنم، یعنی حد اکثر سرعتش رو من میتونم اینگونه تنظیم کنم به کمک کپچه ها، اون وقت این چه تعداد کاربر میتونن همزمان به وبسایت ما متصل بشن. یعنی به کمک کوتاه کردن یا طولانی تر کردن کپچه ها یا مشکل و سخت تر کردن کپچه ها میتونن اندازه تأخیر برای هر کاربر رو تنظیم کنن که به واقع اینجا که میگه حد آستانه منظورش همینه. در واقع میخوان یه محاسبه رو اینجا انجام بدن. Article rating systems used by many news websites are another example of an online facility vulnerable to manipulation by automated software. سیستم‌های درجه‌بندی مقالات یا سیستم‌های نمره‌دهی مقالات که استفاده میشه در اغلب وبسایت‌های خبری مثال دیگه‌ای از تسهیلات آنلاین هستن که آسیب پذیرن نسبت به نرم افزارهای اتوماتیکی که میان عمل دستکاری رو انجام میدن. و منظورش اینه که بعضی از سایت‌های خبری خبرهایی که میذارن از کاربر میپرسن که شما نسبت به این خبر چه نمره‌ای میدید، مثلا خوب، بد یا مثلا متوسط در درجه اهمیت یا علاقمندی که بهش داشتیم. خب اینجا هدف اینه که کاربر این کارو بکنه. ممکنه که نرم افزارهایی هم بسازن که اینها روش کلیک انجام بده. کلیک انجام دادن این دقیقاً میاد یه فرمانی رو، یک دیتایی داره میفرسته به اون سرور مرکزی مربوط به اون وبسایت، بنابراین پهنای باند اون اشغال خواهد کرد که این نکاتی است که باید بهش توجه داشت. Accessibility. Because CAPTCHAs rely on visual perception, users unable to view CAPTCHA due to a disability will be unable to perform the task protected by CAPTCHA. به جهت اینکه کپچه ها متکی هستن به درک بصری، کاربرانی که قادر نیستن کپچه رو ببینن به دلیل مشکلات ناتوانی خودشون قادر نخواهند بود که انجام بدن کاری رو که توسط کپچه داره محافظت میشه. Groups who commonly struggle with visual captures include گروهی افرادی که معمولاً مبارزه میکنن با کپچه های بصری شامل اینها هستن که در زیر اومده. People who are blind, color blind or have other issues with vision. افرادی که کورن یا اینکه کوررنگی دارن یا موادهای دیگه‌ای از مشکلات بصری رو دارن. Individual with dyslexia. افرادی که بیماری دیسلکسیا دارن که نوع بیماری چشمی است که مربوط به اختلال در توانایی
خوندن هست. people of advanced age، افراد مسن. people with intellectual or developmental disabilities، افراد با ناتوانی ذهنی یا ناتوانی از نظر توسعه‌ای یا حالا ناتوانی ممکنه چشمی یا هر چیز دیگه ممکن داشته باشه. Sites implementing captchas may provide an audio version of the captcha in addition to the visual method. وبسایت هایی که کپچر رو پیاده سازی میکنن ممکنه فراهم کنن نسخه صوتی کپچر رو علاوه بر روش های بصری. The official capture site recommends providing an audio capture for accessibility reasons, but it is still not usable for deaf-blind people or for users of some text-based web browsers. سایت کپچه رسمی توصیه میکنن فراهم کردن کپچه های صوتی برای افرادی که ناتوان هستن به دلایل ناتوانی اونها، اما با اون شرایط اون قابل استفاده نیست برای افراد کر و کور یا برای اونهایی که وابسته هستن به یک سری براوزرهای مشخصی نوشته تکست بیس براوزرهایی که فقط میتونه تکست رو نشون بده دیگه، مثلا ممکن تصویر اینا رو نشون نده. Due to the sound distortion present in audio captures and visual distortion present in visual captures, offering one as an alternative to the other does not help people with impairments in both areas. به دلیل وجود اختصاص صوتی در کپچه های صوتی، یعنی کپچه های صوتی مثلا میخواد ارقام مثل 1 5 7 اینا رو بگه، در پس زمینش یک سری نویزهای متفرقه ما هست که اون سیستم هایی که اتوماتیک تشخیص بدن بدون دخالت انسان دچار مشکل بشن. و ادامهش بیان میکنه که و همینطور سیستم های بصری که توسط باز اطلاعات بصری دیگه اختصاص داده میشن، یعنی ارقام یا حروفی که در پس زمینه ممکن در داخل درختی یا روی چمنی چیزی باشه که در استخراج اتوماتیک اون چرا مشکل میکنه. Offering one as an alternative، ارائه یکی به عنوان جایگزین دیگری کمک نمیکنه به افرادی که اختلال دارن از هر دو ناحیه، یعنی از هر دو ناحیه گوش و چشم دچار اختلال هستن، باز برای اونها هم کمک نمیکنه. While the number of deaf-blind people is small, having some degree of impairment in both hearing and vision is actually common and very common amongst older people. در حالی که تعداد افراد کر و کور کم هست، داشتن یه درجه‌ای از اختلال از هر ناحیه شنوایی و دیداری معمول هست و بسیار معمول هست در میان افرادی که مسن هستن. Technological advertising. Since 2009, CAPTCHA advertising has become much more prevalent. از سال 2009 تبلیغات از طریق کپچه متداول‌تر شده است. Thousands of hours are spent daily solving captchas. هزاران ساعت به طور روزانه صرف حل کپچه ها میشه. Recently, CAPTCHA has been used as a new technique to promote company products or websites. اخیراً کپچه استفاده شده به عنوان یک تکنیک جدیدی برای تبلیغ محصولات شرکت ها و وبسایت ها. In CAPTCHA advertising, users typically type in brand messages instead of distorted text. در تبلیغات کپچه کاربران معمولاً تایپ میکنن نشان تجاری مربوط به یک شرکتی رو به جای اینکه بخوان یک متن در هم ریخته رو بخوان حلش کنن یا اینکه در یک جایی تایپش بکنن. برند معنی نشان تجاری یا اینکه نوعی از یک جنس خاص. Indeed, a group of computer engineers built a security technology company and then layered an advertising company on top of it. در حقیقت یک گروهی از مهندسین کامپیوتر یک شرکت تکنولوژی امنیتی رو ایجاد کردن که بر روی اون یک شرکت تبلیغاتی به عنوان لایه‌ای در بالای اون مستقر شده. کارش اینه که به هر حال بخواد کپچه ها رو برای یک سری شرکت های دیگه تبلیغات داشته باشه. Battling with captcha. Battling with captcha معنی مبارزه با کپچه هست. A number of research projects have attempted, in some cases successfully, to beat visual captchas by creating programs that contain the following steps.
تعدادی پروژه‌های تحقیقاتی تلاش شده است در برخی موارد به طور موفقیت آمیزی برای غلبه کردن بر کپچه‌های بصری به وسیله نوشتن برنامه‌هایی که حاوی قدم‌های زیر هست. حالا من توضیح بدم خدمت شما. یه از افراد میخوان از لحاظ تکنیکی تکنیک مثلا برنامه‌نویسی یا تکنیک پردازش تصویر خودشون رو تقویت کنن، میان با این کپچه‌های بصری رقابت میکنن. حالا اینجا توضیح داره میده که این نوع برنامه‌هایی که میان با کپچه‌های بصری رقابت میکنن به این صورت که اونا بخوام به طور اتوماتیک تشخیص بدن، شامل مراحل زیر هستن که توضیح میدم خدمت شما. Pre-processing, removal of background clutter and noise. پیش پردازش یعنی حذف اون بی‌نظمی و در هم ریختگی در پس زمینه و همچنین نویز. Segmentation یعنی بخش بندی کردن. Splitting the image into regions which each contains single character. قسمت کردن تصویر به نواحی که هر قسمت حاوی یک کاراکتر هست، یک حرف هست. یعنی مثلا تو این تصویر در هم ریخته که چند تا حرف پشت سر هم هست، بتونه ناحیه مربوط به هر حرف رو جدا کنه. Classification دسته‌بندی. Identifying the character in each region. تشخیص هر حرف در اون ناحیه مربوطی که حالا جدا شده. Steps 1 and 3 are easy tasks for computers. مراحل 1 و 3 کار ساده‌ای برای کامپیوترها هستند. The only step where human beings still outperform computers is segmentation. تنها مرحله‌ای که انسان هنوز بهتر از کامپیوتر انجام میده مرحله segmentation هست. If the background clutter consists of shapes similar to letter shapes and this clutter connect the letters, the segmentation becomes nearly impossible with current software. اگر پس زمینه حاوی در هم ریختگی باشه از شکل یک سری حروف‌های مشابه هم و این در هم ریختگی حروف به هم دیگه یه اتصالاتی داشته باشن، مثلا حرف آ و بی که به هم دیگه در هم ریخته هستن و حتی با هم چسبیده هم باشن، کار بخش بندی یا سگمنت کردن تقریبا غیر ممکن میشه به وسیله نرم افزارهایی که به طور اتوماتیک کار انجام میدن. Hence an effective capture should focus on the segmentation. بنابراین یک کپچه مؤثر باید تمرکز کنه بر بخش اون مربوط به اون سگمنتیشن. یعنی کار مشکلی که الان هست تو بخش تحقیقاتی همون سگمنت کردن تصاویر هست که بخواد حروف‌های مختلف رو تو اون تصویر از هم جدا کنه. Human solvers. A captcha is vulnerable to a relay attack that uses human to solve the puzzles. کپچه ها آسیب پذیر هستند به حمله های که تقویت شده به وسیله کاربران انسانی برای حل اون مسئله. حالا اینجا البته که مطرح میکنه پازل، منظورش همون سوال هست، اونه که به عنوان یک مشکل هستی، نه به عنوان مثلا جدولی که حالا وجود داره. و اینجا که مطرح میکنه ریلی اتک، یعنی که حمله‌ای که تقویت شده. این حمله که بخواد توسط نرم افزاری انجام بشه، یه بخشی از کار توسط انسان داره انجام میشه. تو مرحله قبل گفته بود که برای حل این کپچه های بصری به طور اتوماتیک اینا 3 مرحله هستن. مرحله سگمنتیشن مشکل داشتن، مرحله اول و سوم به راحتی با نرم افزارا میشه انجام داد. حالا بیان خواهد کرد که این کپچه ها وقتی حمله ها بخواد توسط همکاری انسانی باشه، اینا آسیب پذیر خواهند بود که حالا توضیح میده. One approach involves relaying the puzzles to a group of human operators who can solve captchas. یه روش شامل اینه که بخوان اون جدول‌ها رو، یعنی اون حروف رو ارسال بکنن به گروهی از افراد که بسیار کاربرایی هستن و میتونن کپچه ها رو حل کنن. In this scheme, a computer fills out the form and when it reaches a captcha, it gives the captcha to the human operator to solve. در این روش کامپیوتر پر میکنه یه فرمی رو که وقتی اون میرسه به بخش مربوط به کپچه، اون در واقع کپچه رو میفرسته به اون اپراتور که بیاد حلش بکنه. کارهای مرحله اول و سوم خودش انجام میده، ولی مرحله دوم که بهش میرسه که سگمنتیشن هست، اون میده به انسان که انجامش بده. Spammers pay about $0.80 to 1.2 for each 1,000 solved captchas to companies employing human solvers in Bangladesh, China, India and many other developing nations. اونایی که با اسپم سرکار دارن، یعنی اسپم تولید میکنن،
پرداخت میکنن حدود $0.8 تا $1.2 به ازای هر 1000 کپچه‌ای که حل میشه برای کمپانی‌هایی که استخدام میکنن افرادهایی رو برای حل این کپچه ها. این افرادها معمولا از کشورهای مثل بنگلادش، چین، هند و بعضی از کشورهای در حال توسعه هستن. Developing nations یعنی ملیت‌های در حال توسعه. Other sources cite a cost as low as 0.50 for each 1000 solved. منابع دیگه‌ای حتی ذکر کردن که هزینه حتی به اندازه مثلا 50 سنت یا $0.5 به ازای هر 1000 اون کپچه‌ای که حل میکنن ارزون هست. یعنی اینقدر میگیرن تا اینکه 1000 تا رو بکنن حل بکنن. Another approach involves copying the captcha images and using them as a capture for a high traffic site owned by the attacker. اینجا جالبه، برای اینکه متن متوجه بشی من اول یه توضیح بدم. یه روش دیگه داره مطرح میکنه. تو روش قبلی برای حل این کپچه اون قسمت هایی که مربوط به سگمنت کردن بود اینا رو میفرستادن به یک سری اپراتورهایی که هر 1000 تا پازل رو که حل میکردن چیزی مثلا از $0.5 تا $1.2 بهشون پرداخت میشد. اما تو این روشی که الان میخواد مطرح کنه روشی است که دیگه حتی هیچ پولی هم پرداخت نمیکنن. به این صورت هست که اینا میان یک سایتی رو ایجاد میکنن که افرادهای مختلفی تو این سایت همزمان دارن کار میکنن. یعنی کار عادی خودشون انجام میدن این افراد و توی مراحل کار خودشون برخورد میکنن به یک سری کپچا که مجبورن که این کپچا رو حل کنن تو در این سایت که برای اونها ایجاد شده که معمولا سایت‌های سرگرمی هست. مثلا بخواد فیلم‌هایی رو طرف بیاد ببینه، خب فیلم میخواد ببینه از یک مرحله بره به مرحله دیگه، خب نیاز داره به این که بیاد کپچا رو حل کنه بعد بره مرحله دیگه. یا اینکه بخواد مثلا این متن‌هایی رو بخواد بخونه یا عکس‌های سرگرمی رو بخواد ملاحظه بکنه و از یه عکس بره به عکس دیگه ازش خواسته میشه که بیاد کپچا رو حل کنه. بنابراین اینا یه سری کاربرای دارن وصل میشن به این وبسایت‌ها. این وبسایت‌ها هم پس بدون اینکه پرداخت بکنه به کاربرای خودشون داره از اینا استفاده میکنه برای حل اون معماهای خودشون، همون پازل‌های خودشون که حالا من این ترجمه رو اینجا میخونم براتون توضیح میدم. و اینجا بعد مطرح میکنه که روش دیگه حاوی کپی کردن تصاویر کپچه و استفاده کردن آنها با عنوان کپچه جهت سایت‌های با ترافیک بالا هست که صاحبش همون حمله کننده ها هستن. صاحب این سایت‌ها خودشون حمله کننده به یک سایت‌های دیگه است. With enough traffic, the attacker can get a solution to the captcha puzzle in time to relay it back to the target site. با ایجاد ترافیک به اندازه کافی، یعنی مشتری به اندازه کافی بخوان جمع کنن، اون حمله کننده میتونه پاسخش رو دریافت کنه برای اون معمای اون کپچه خودش به صورت سروقت و ارسال کنه اون رو به اون سایت هدف مورد نظر خودش. یعنی وقتی این داره به یک سایتی حمله میکنه تو اون سایت دارای یک کپچه‌ای هست، برای اینکه خود اون برنامه به طور اتوماتیک بره اون کپچه حل کنه، این کپچه ارسال میکنه به این کاربر خودش که خودش ایجاد کرده بود. این کاربر وقتی که حل کرد این پاسخش میفرسته به اون سایت. لازمه که عزیزان ما توجه به این حقوق‌ها اینا داشته باشن که توی دام‌های کارهای مشابهین قرار نگیرن. In October 2007, a piece of malware appeared in the wild which enticed users to solve captcha in order to see progressively further into a series of entertaining images. در اکتبر 2007 یکی از بدافزارها پخش شدن به صورت خیلی گسترده که وسوسه میکردن یا فریب میدادن کاربرای خودشون که بیان کپچه‌های رو حل کنن برای اینکه بتونن ببینن یک سری از تصاویر سرگرمی رو که به دنبال هم مرحله در واقع ظاهر میشدن. که این همون چیزی که من خدمت شما گفتم. Interaction with images as an alternative to texting. تعامل با تصاویر به عنوان جایگزینی برای اون متن. Some researchers promote interaction with image as a possible alternative for texting captures, given the common feeling that they are one of the most hated pieces of user interaction on the web. بعضی از محققین ترغیب شدن به تعامل با تصاویر به عنوان یک جایگزین احتمالی برای کپچه هایی که تایپ کردن متن هست. که تایپ کردن متن بیان میکنه که giving the common feeling، این سبب یه حس عمومی برای اونا میشه که جمله تو این گیومه آورده. یکی از تنفرترین تکه وبسایت های تعاملی برای کاربران هست.
یعنی وقتی کاربران وارد وبسایتی میشن که اون وبسایت کپچه‌ای برخورد میکنه، خب این مزاحمتیه. به این خاطر معمولا کاربرا متنفر هستن برای حل این کپچه. Computer-based recognition algorithm require the extraction of color, texture, shape or special point features which cannot be correctly extracted after the design distortion. الگوریتم‌های تشخیص مبتنی بر کامپیوتر نیاز دارن به استخراج رنگ، متن، شکل و یه سری ویژگی‌های خاص که نمیتونن به صورت صحیح استخراج بشن بعد از اینکه اینا به صورت در هم بر هم دارن توی اون کپچه ظاهر میشن. However, human beings can still recognize the original concept depicted in the image even with these distortion. اما انسان میتونه همچنان تشخیص بده مفهوم اصلی که نشان داده شده تو اون تصاویر حتی اگر همراه با اغتشاش باشه. A recent example of interacting with images of captcha is to present the website visitor with a grid of random pictures and instructs the visitor to click on a specific picture to verify that they are not bots, such as click on the pictures of the airplane, the boat and the clock. یه مثال اخیر از تعامل با تصاویر کپچه این بود که نشون بده به اون مراجعین به وبسایت ها یک تعداد از تصاویر به صورت تصادفی و دستور بده به اونها، یعنی به اون ویزیتورهای اون وبسایت ها که کلیک کنن بر روی یک تصویر مشخصی تا اینکه تایید کنن که اونها یک انسان هستن و اون بات نیستن. و داخل پرانتز اینجا توضیح میده که such as click on the pictures of an airplane، مثلا از اونها میخوان که کلیک کنه بر روی تصویری از هواپیما یا قایق یا ساعت یا چیز دیگه که تو اون پایین اومده، یعنی بهش میگه تو پایین چند تصویر نشون میده، میگه که شما بر روی تصویر فلان مثلا کلیک کنید. Image interaction captures face many potential problems which have not been fully studied. تصاویر تعاملی در کپچه ها مواجه میشه با مشکلات بالقوه زیادی که به طور کامل روش مطالعه نشده، یعنی هنوز جای کار زیاد داره. It is difficult for a small site to acquire a large dictionary of images to which an attacker does not have access, and without the means of automatically acquiring new label images, an image-based challenge does not usually meet the definition of a captcha. اون معمولا مشکل هست برای یک وبسایت کوچیک که داشته باشه دیکشنری بزرگی از تصاویر، یعنی حجم یا تعداد زیادی از تصاویر بخواد داشته باشه که حمله کننده مورد نظر اونها رو نداشته باشه یا در دسترس نداشته باشه و بدون همراهی تصاویر جدید برچسب گذاری شده. اون وقت این مفهوم مبارزه مبتنی بر تصویر تحقق پیدا نمیکنه بر اساس اون تعریف کپچه. اینجا لازم من این توضیح رو بدم خدمت عزیزان که مفهومش چیه. این ترجمه میخواد اینو بیان بکنه که اگر اون وبسایتی که میخواد کپچه های مبتنی بر تصویر داشته باشه نمیتونه فقط 10 تا 20 تا یا تعداد معدودی تصویر داشته باشه، چون اگر اینطوری بکنه اون وقت حمله کننده خیلی راحت میتونه برنامه‌ای بنویسه که این تعداد معدود تصاویر رو حدس بزنه یا اینکه تشخیص بده اینا رو. لازم هست که اون وبسایت بیاد تعداد تصاویر خیلی زیادی داشته باشه که برای اون حمله کننده بگونی باشه که هر لحظه انگار مواجه میشه با تصاویر جدید. New label image یعنی تصاویر برچسب شده جدید، یعنی که به هر حال اون مثلا اگه اسب بود حالا این حیوان یک حیوان دیگه است، این مثلا یک شی دیگه ای هست، اون اتومبیل بود این مثلا خودکار از یه چیز دیگه که هر لحظه میخواد نشون بده. بنابراین اینطور داره بیان میکنه اگر وبسایت کوچیکی باشه برای اون نمیارزه که بخواد تصاویر زیادی رو برای خودش داشته باشه، برای اون هزینه کنه. این فقط با ارزش هست برای اون وبسایت هایی که خیلی بزرگ هستن، خیلی ارزشمند هستن که برای اونها میارزه که چین هزینه هم در این راه بکنن. که اگر این کار نکنه بیان کرده تو اون جمله آخر اینجا که اون وقت مفهوم کپچه تحقق پیدا نمیکنه، یعنی نمیتونه به سادگی بین انسان و یک ماشین تمیز قائل بشه. Part 4 Reading Comprehension. Mark each statement as T for true, F for false, or NG for not given to the information in the reading comprehension passage. The purpose of CAPTCHA is to show that the response is provided by a machine. هدف کپچه اینه که نشون بده پاسخی که ایجاد شده توسط
ماشین بود. کاملا غلط. هدف اینه که ببینید پاسخ توسط انسان فراهم شده. Based on the passage, CAPTCHA follows I/O intensively. بر اساس مقاله CAPTCHA شدیداً وابسته به I/O هست. در واقع چنین بحثی اصلا نشد I/O intensively هست یا نه. و این not given. CAPTCHA can easily prevent Ethernet bots from reading distorted images. CAPTCHA میتونه به سادگی ممانعت کنه از بات های اینترنتی اینکه تصاویر مغشوش رو بخوام بخونن. درست است. CAPTCHA only relies on visual perceptions. CAPTCHA فقط متکی است بر درک بصری. غلط هست. CAPTCHA هایی به صورت شنیداری هم هست. The more internet advertisings become available, the more internet bots are created. هرچه تبلیغات اینترنتی بیشتر فراهم میشه، بات های اینترنتی هم بیشتر ایجاد میشن که البته این بحث نشده بود اینجا. Yahoo and Gmail are more likely to be the target by the anti-spam systems. یاهو و جیمیل احتمالش بیشتر هست که هدف سیستم های آنتی اسپم قرار بگیرن که البته اینم بحث نشد. The heavy traffic sites cannot copy CAPTCHA images. سایت های ترافیک سنگین نمیتونن تصاویر CAPTCHA رو کپی کنن. اینم بحث نشد. Company products and websites can be promoted through using CAPTCHA. محصولات شرکت و وبسایت ها میتونن تبلیغ کنن از طریق استفاده از CAPTCHA که درست هست. اینجا بحث شده بود. با تشکر.